الان دفعه دومیه که اومدیم کاخ گلستان. بعد یه سری جاها که دفعه پیش بسته بود رو این دفعه رفتیم، ولی چند جای مهم رو داشتن ترمیم میکردن. یکیش بادگیر بود که حالا توی ویدیو قطعا شما میبینید، ولی این دفعه ما اومدیم بسته بود. یه تالاری داشت پر آینه کاری خیلی قشنگ بود. خیلی ناراحت شدم که این دفعه نتونستم ببینم، ولی خب شما تو ویدیو میبینید. برای بار دومم واقعا ارزش دیدن داشت. ما دفعه اول که اومدیم همه بیلت‌های جداگونه داشت، یعنی بیلت هر جایی رو باید مثلا جداگونه می‌خریدی و با بارکد اسکن می‌کردی. ولی الان یه کل پک رو انگار با هم فروختم و خب میگم برای تجربه دوم واقعا کاخ خیلی قشنگیه.